پسران سرنوشت قسمت 8. وقتی به فاصله 5 متری استیو رسیدیم، یکی از 9 شبحواره‌ای که مقابلش ایستاده بود فریاد زد: بایستید! ایستادیم. حالا انقدر به استیو نزدیک بودیم که می‌دیدم رو جسد یکی از افراد سیرک به اسم پاستا عمری، مردی که تو خواب راه میرفت و حتی کتاب میخوند، ایستاده بود. حالا گاننهارست هم می‌دیدم که درست سمت راست استیو ایستاده بود. هنوز شمشیرش رو نکشیده بود و مشتاقانه ما رو تماشا می‌کرد. شبحواره به ونچا گفت: ستاره‌های پرتابی تو کنار بنداز. چون ونچا جواب نداد، 2 تا از شبحواره‌ها نیزه‌هاشون رو بالا آوردن و اونا رو به طرف ونچا نشونه گرفتن. ونچا شونه بالا انداخت و شوریکنا رو به طرف گیره‌های متصل به ریسمان دور سینه‌اش سر داد و دستاشو پایین آورد. من نگاهی به شانگوس انداختم که با کمترین نسیم تاب می‌خورد. تیر افقی دار قیش قیش صدا میداد. واسه من که در دوره پالش بودم، این صدا بلندتر از یک قیش قیش معمولی بود. مثل جیغ گرازی وحشی به گوشم می‌رسید. با خشم به استیو گفتم: بیارش پایین. همچین خیالی ندارم. از دیدنشون بالا خوشم میاد. شاید پدر و مادرش هم کنارش آویزون کنم. همینطور خواهر و برادرش و همه خانواده با هم دیگه. نظرت چیه؟ ونچا از گاننهارست پرسید: تو چرا با این دیوونه همکاری میکنی؟ برام مهم نیست که دیستانی راجبش چی میگه. این بیمار روانی به جز رسوایی هیچ چیزی واسه شبحواره‌ها نمیاره. باید سالا پیشونو میکشتیش. اون از خونه ماست. من با کاراش موافق نیستم، خودشم میدونه. ولی ما هم خونه خودمون رو نمیکشیم. اگه قوانین رو زیر پا میذارن میکشید. لئونارد دروغ میگه و از تفنگ استفاده میکنه. هر شبحواره‌ای که این کارو میکرد حتما اعدام میشد. ولی اون هر شبحواره‌ای نیست، اربابمونه. دیسموند تاینی گفته که اگه ازش پیروی نکنیم و دستوراتش رو اجرا نکنیم نابود میشیم. من چه خوشم بیاد چه نیاد، استیو این اختیار رو داره که قوانین رو به خواست خودش تغییر بده یا حتی اونا رو به کل نادیده بگیره. من ترجیح میدادم که این کارو نمیکرد، ولی در جایگاهی نیستم که به خاطر کاراش بازخواستش کنم. تو نمیتونی کاراشو تایید کنی. نه نمیتونم، ولی قبیله اونو پذیرفته. من فقط یکی از خدمتگزاران مردمم هستم. تاریخ باید در مورد استیو قضاوت کنه. من آمادم که طبق درخواست کسانی که منو به این کار منسوب کردن خدمت کنم و مراقبش باشم. ونچا خیره به برادرش نگاه کرد. سعی داشت اونو از رو ببره، ولی گانن بدون هیچ پرده پوشی فقط نگاهشو به اون دوخت. بعدش استیو خندید و گفت: دور هم جمع کردن خانواده جالب نیست؟ امیدوار بودم که آنی و داریوس هم با خودت بیاری. فکرشو بکن ما 6 تایی چقدر خوش میگذروندیم. اونا حالا از اینجا خیلی دورن. دلم می‌خواست بپرم و با چنگ و دندون گلوشو پاره کنم، ولی قبل از اینکه حمله کنم نگهباناش منو از پا در می‌آوردن. مجبور بودم صبور باشم و دعا کنم که فرصتی واسه این کار پیش بیاد. پسرم چطوره؟ اونو کشتیش؟ البته که نه. مجبور نبودم همچین کاری بکنم. وقتی دید تو شانکوسو کشتی خودش فهمید چه هیولایی هستی. راجع به افتخارات قدیمی تام واسش تعریف کردم. آنی هم قصه های قدیمی واسش داشت. داریوس دیگه هیچ وقت به حرفات گوش نمیده. تو اونو از دست دادی. اون دیگه پسر تو نیست. امیدوار بودم که استیو با این حرفا آزرده کنم، ولی اون فقط به حرفام خندید و گفت که اینطور. به هر حال هیچ وقت عاشق داریوس نبودم. بچه لاغر مردنی و بدعنقی بود. از خونم خوشش نمی اومد. هرچند فکر کنم به زودی درست میشه. خیلی هم از این موضوع مطمئن نباش. من هم خونش کردم. اون نیمه شبحواره است. نه، اون نیمه شبحه مثل من. تو دوباره بهش خون دادی؟ بله، حالا اون یکی از ماست. دیگه مجبور نیست وقتی خون کسی رو میگیره اونو بکشه. همونطور که گفتم اون دیگه پسر تو نیست. از هیچ نظر نیست. قیافه استیو در هم رفت. تو نباید این کارو میکردی. اون پسر مال من بود. اون هیچ وقت مال تو نبود. تو فقط فریبش دادی که باور کنه هست. استیو سعی کرد جواب بده، ولی بعد اخمشو در هم کشید، سرشو با خشونت تکون داد و گفت: مهم نیست. اون بچه اهمیتی نداره. بعداً خدمتش میرسم و خدمت مادرش. بیا به چیزای خوبتر برسیم. هممون از اون پیشگویی با خبریم. با آقای تاینی اشاره کرد که در چادرها و کاروانهای مشتعل پرسه میزد و هیچ توجه آشکاری به ما نشون نمیداد. دارن یا ونچا منو میکشن یا من یکی از شما رو میکشم و تکلیف جنگ زخما مشخص میشه. اگه حق با تاینی باشه یا حقیقتو گفته باشه، آره. یعنی تو حرفشو قبول نداری؟ نه کاملا. تاینی و دخترش به ایوانا نگاهی انداخت. هدفهای خودشونو دنبال میکنن. من بیشتر پیشبینی‌های اونا رو قبول دارم، ولی پیشبینی‌هاشون رو مسئله قطعی و 100% نمیدونم. پس چرا اینجایی؟ که اگه حرفش درست بود باشم. ولی چطور نمیتونی باور کنی؟ دیسموند تاینی صدای سرنوشته. اون آینده رو میبینه. از همه یه چیزایی که قبلا بوده و در آینده پیش میاد خبر داره. ما آینده‌مون رو خودمون میسازیم. امشب هر اتفاقی که بیفته معتقدم که مردم ما شما رو شکست میدن. ولی به هر حال من تو رو میکشم. فقط واسه احتیاط. استیو که از خشم می‌لرزید گفت: تو یه احمقی که از هیچی خبر نداری. بعد نگاهشو به من دوخت. ولی شرط می‌بندم که تو به پیشگویی علاقه داری. شاید.
البته که داری و میدونی که این به من و تو مربوط میشه، اینطور نیست؟ وانچا فقط واسه ردگم کردنه. پسران سرنوشت من و توییم، ارباب و برنده و بازنده. وانچا رو ولش کن، تنهایی بیا جلو. منم قسم میخورم که مبارزمون عادلانه باشه. تو و من، مرد در برابر مرد، یکی برنده یکی هم بازنده. یا ارباب شبحواره ها بر شب حکومت میکنه یا یک شاهزاده اشباح. من چطور میتونم به تو اعتماد کنم؟ تو یه دروغگویی، میزنی زیر قولت. نه، تو میتونی روی قول من حساب کنی. حرفت هیچ ارزشی نداره. ولی بیقراری و شوقی رو در چهره استیو میدیدم. پیشنهادش واقعی بود. از پهلو نگاهی به ونچا انداختم و گفتم تو چی فکر میکنی؟ نه، تو این کار ما با همیم، ما گروهی باش میجنگیم. ولی اگه خیال داشته باشه که عادلانه بجنگه، اون ابلیس از عدالت هیچی نمیدونه، حقه میزنه، طبیعتش هم اینطوریه. ما هیچ کاری اونطوری که اون میخواد انجام نمیدیم. بسیار خوب. دوباره به استیو نگاه کردم. اینه که پیشنهادت به جهنم، دیگه چی داری؟ فکر کردم استیو خیال داره از روی صف شبحوارها خیز برداره و بهم حمله کنه. دندوناشو به هم دیگه فشرد، دستاشو در هم گره زد و با خشم لرزید. گانن هارست هم متوجه حالتش شد، ولی در کمال تعجب به جای اینکه جلو بیاد و استیو آروم کنه، نیم قدم عقب رفت. رفتارش طوری بود که انگار بعدش نمیومد استیو بپره و حمله کنه. انگار از دست این ارباب دیوونه و شیطان صفت جونش به لب رسیده بود و می‌خواست این حادثه رخ بده که قضیه به شکلی به نفع ما یا به نفع اونا زودتر یکسره بشه. ولی درست همون وقتی که به نظر میومد لحظه روی نهایی از راه رسیده، استیو آروم گرفت و دوباره لبخند زد. من دارم همه تلاشمو به کار میبندم، سعی میکنم کارو واسه همه آسون کنم، ولی بعضیا خیال ندارن که با من کنار بیان. بسیار خوب، دیگه چی دارم؟ استیو انگشتاش روی لباش گذاشت و سوت بلندی کشید. آروی از پشت چوبه‌ایدار بیرون اومد. مرد ریشو، مدافع سابق حفظ محیط زیست با ستیغه باقی مونده چنگکاش تنابی رو نگه داشته بود. وقتی سر تنابو کشید، زنی دست بسته روی زمین کشیده شد و جلو اومد. دبی. چون انتظار همچین چیزی رو داشتم توجهی نکردم. آروی دبی رو چند قدم جلو آورد، ولی در فاصله نسبتاً دوری تا استیو سر جاش متوقف شد. اون که زمانی واسه صلح و دفاع از ما در طبیعت مبارزه میکرد، خیلی خوشحال به نظر نمیومد. آشفته بود، سرشو تند و بی اختیار تکون میداد. نگاهش سراسیمه و بی‌توجه بود و لب پایینشو چنان عصبی میجوید که از جای دندوناش روی اون خون بیرون زده بود. اولین باری که آرویو دیدم، مردی متعهد، صمیمی و سرزنده بود که واسه نجات دنیا از آلودگی میجنگید. بعد به هیولای دیوونه تبدیل شد که فقط میخواست انتقام دستای قطع شدهشو بگیره. ولی الان هیچ کدوم از اون دو شخصیت نبود. فقط ژنده پوشی ژولیده و تأسف برانگیز بود. استیو به سراسیمگی آروی توجهی نداشت، فقط به دبی چش دوخته بود. منو مسخره کرد و گفت به نظرت خوشگل نیست؟ مثل یه فرشته است. از آخرین باری که همدیگه رو دیدیم جنگی‌تر شده، ولی همین خواستنی‌ترش کرده. حیفه که مجبور بشم به آروی بگم مثل یه سگ هارد رو رودشو بیرون بکشه. تو نمیتونی از اون علیه من استفاده کنی. اون میدونه تو چه موجودی هستی و چی مهمتره. من دوستش دارم، ولی وظیفه من نجات قبیلمه. اون اینو میفهمه. یعنی تو اینجا وای میسی و میذاری بمیره؟ قبل از اینکه من جواب بدم دبی فریاد زد بله. شما خیال دارید امشب منو آزار بدید. من همش دارم سعی میکنم منصف باشم، ولی شما کارمو توی صورتم پرت میکنید و از روی جسد پاستا املی پایین پرید و توپ و تشر زد. رجز خون پرت و پلا گفت و پشت سر محافظانش به این طرف و اون طرف شلنگ تخته برداشت. من چشم ازش بر نمی داشتم. اون به اندازه کافی از محافظاش اگه دور میشد میتونستم حمله کنم، ولی در اوج خشم مراقب بود که در جای بی‌دفاع و خطرناک قرار نگیره. استیو ناگهان ایستاد و با خشم فریاد زد هر میلته، آروی بکشش. آروی هیچ واکنشی نشون نداد. با حالت فلاکتباری به زمین چش دوخته بود. آروی مگه صدامو نشنیدی؟ گفتم بکشش. نمیخوام. نگاهشو بالا آورد و من درد و تردید و توی چشاش دیدم. تو نباید اون بچه رو میکشتی استیو. اون به ما آسیبی نمیزد. این اشتباه بود. بچه ها آینده دنیا هستن مرد. من کاریو کردم که باید میکردم. حالا تو هم همون کارو میکنی. ولی این دختر شبح نیست. ولی واسهشون کار میکنه. میدونم، ولی چرا باید اونو بکشیم؟ تو چرا اون بچه رو کشتی مرد؟ قرار بود دارنو بکشیم. دشمن ما دارنه. اون کسیه که باید تاوان دستای منو بده. الان بهم خیانت نکن آروی. به طرف شبحواره ریشو رفت. تو خیلی ها رو بیگناه و گناهکار کشتی. برای من حرفای اخلاقی نزن، این چیزا بهت نمیاد. ولی تته پته نکن، دختره رو بکش. یه قدم دیگه جلو رفت و بدون اینکه متوجه باشه از صف محافظانش خارج شد. آماده شدم که بهش حمله کنم، ولی ونچا یه حرکت از من جلوتر بود. نره کشید حالا. جلو پرید، شوریکنی رو بیرون کشید و به طرف استیو پرت کرد. اگه نفر آخر صف محافظان استیو به موقع وجود خطر رو حس نکرده بود و جلوی ستاره پرتابی مرگبار نپریده بود که خودش رو فدای اربابش کنه، استیو کشته شده بود.
وقتی نگهبانای دیگه از پهلو هجوم آوردن و راه رسیدن ونچا به اربابشون رو سد کردن، من چاقوهامو غلاف کردم. تفنگی که قبل از ورود به ورزشگاه از آلیس گرفته بودم بیرون آوردم، لوله‌ای تفنگو به طرف آسمون نشونه گرفتم و ماشه رو 3 بار کشیدم، علامتی واسه شروع یه آشوب تمام عیار. پسران سرنوشت، قسمت 9. قبل از اینکه تنین سومی شلیکم تو فضا محو بشه، هوای بیرون ورزشگاه پر از شلیکای پاسخگو شد. آلیس و گروه شبحیارانش رو به نیروهای پلیس که به نگهبانی ایستاده بودن آتیش گشودن. قبل از ورود من و ونچا به تونل، اون گروه بیخانمان‌ها رو احضار و اونها رو اطراف موانع بیرون ورزشگاه مستقر کرده بود. بعد از سالها گذروندن زندگی با پسمونده‌ها و دوریزای سفره‌های بقیه، حالا نوبت اونها بود که قد علم کنن. اونا آموزش‌های کمی دیده بودن و اسلحه‌هاشون ابتدایی بود، ولی امتیازشون نسبت به گروه مقابل شور و خشم بی‌امانشون بود و اشتیاقی که واسه اثبات وجودشون داشتن. به همین خاطر اونا با علامت من هجوم آوردن، مثل نیروی متحد عمل کردن و بر سر افراد مبهوت و وحشت‌زده پلیس ریختن. در صورت نیاز جانفشانی کردن، جنگیدن و نه تنها واسه زندگی خودشون، بلکه برای نجات زندگی کسایی که اونا رو آشغال میدونستن کشته شدن. ما از تصمیم پلیس مطمئن نبودیم. ممکن بود استیو و اونا گفته باشه که بدون توجه به اتفاقات داخل ورزشگاه همون بیرون منتظر باشن تا در صورتی که شبحیارا حمله کردن نذارن اونا به کمک ما بیان. اما اگه برنامه‌شون این بود که به شبحوارها و شبحزنا پشتیبانی بدن و وقتی احضار می‌شدن به کمک اونها بیان، شبحیارا میتونستن اونا رو سرگرم کنن و واسه مایی که داخل ورزشگاه بودیم یکم وقت و فضای عملیاتی بیشتر به وجود بیارن. بیشتر شبحواره‌هایی که مراقب استیو بودن همزمان با حمله ونچا دست به کار شدن که مانع اون بشن، ولی وقتی من تیراندازی کردم، 2 تا از اونا به طرف من هجوم آوردن. اونا منو روی زمین انداختن و اسلحه رو از دستم بیرون انداختن. من بهشون ضربه زدم ولی اونا خیلی راحت خودشون رو من انداختن و منو به زمین میخکوب کردن. اون 2 نفر باید منو همونطور درمونده و بی حرکت نگه می‌داشتن که همکاراشون به حساب ونچا برسن، ولی با علامت من بازیگران و کارکنان سیرک عجایب رویه گرفتن و وارد درگیری شدن. در همون لحظه‌ای که شبحیارا به نیروهای پلیس حمله کردن، اهالی سیرک عجایب هم به سمت شبحزنای هجوم بردن که اونا رو به اسارت گرفته بودن. اونا با دستای خالی حمله کردن و چون تعدادشون زیاد بود، شبحزنا رو عقب روندن. شبحزنا به سمت اون جمع تیراندازی می‌کردن و با شمشیرها و تبراشون وحشیانه به اونا ضربه می‌زدن. چند نفر کشته یا زخمی روی زمین افتادن. ولی بچه‌ها بدون توجه به این قضیه به شکل وحشتناکی جیغ می‌کشیدن، لگد می‌زدن، گاز می‌گرفتن و هجوم می‌آوردن. انگار در سرتاسر زمین هیچ نیرویی نبود که بتونه اونا رو عقب برونه. بیشتر افراد سیرک عجایب با شبحزنا درگیر شده بودن، ولی هارکات گروه کوچیکی رو به طرف چوبه دار هدایت کرد. اون که تبر یکی از شبحزنای مرده رو برداشته بود، با یه ضربه راحت و بی‌دردسر شبحواره‌ای که سعی داشت اونها رو متوقف کنه از پا در آورد و بدون اینکه وقفه‌ای در حرکتش ایجاد بشه، شبحواره رو پشت سر گذاشت. ونچا هنوز نگران نگهبانای استیو بود و همه تلاشش رو به کار می‌برد که خودش رو به اربابشون برسونه. اون 2 تا از شبحواره‌ها رو زمین انداخته بود، ولی بقیه محکم ایستاده بودن. چند جای بدنش زخمی شده بود، بریدگی‌های ناشی از چاقو و نیزه، ولی هیچ کدوم خطرناک نبودن. نگاهی به اطراف انداختم و گاننهارس رو دیدم که استیو از معرکه دور می‌کرد. استیو داشت باهاش بحث می‌کرد، می‌خواست با ونچا بجنگه. پشت سر استیو و گاننهارس آرویو دیدم که تناب دبی رو رها کرده بود. اون چنگکاشو پشتش گرفته بود، سرشو تکون میداد و از دبی دور میشد. نمیخواست تو این ماجرا شرکت داشته باشه. دبی تقلا میکرد که تنابشو باز و خودش از دست اونا خلاص کنه. 2 شبحواره‌ای که منو روی زمین نگه داشته بودن دیدن که هارکات و بقیه به طرفشون هجوم آوردن. اونا ناسزاگویان منو رها کردن و به طرف مهاجماشون خیز برداشتن. اونا سریعتر از اون بودن که افراد معمولی سیرک از پسشون بر بیان. 3 نفر دردم جان باختن. ولی تروسکا که جزو اونا بود به این راحتی‌ها از پا در نمیومد. اون در مدتی که منتظر شروع مبارزه بود به اراده خودش ریش درآورده بود. حالا موهای بور و غیر طبیعی ریشش تا روی زمین اومده بود. تروسکا عقب ایستاد و موهاش از روی زمین بلند کرد. میتونست موهاشو طوری کنترل کنه که مثل مار بشن. بعد دسته‌های در هم پیچیده موها رو به طرف یکی از اون 2 شبحواره فرستاد. موها به 2 تا شاخه تقسیم شدن، دور گلوی شبحواره وحشت‌زده پیچیدن و محکم شدن. شبحواره از پهلو به رشته موها و به خود تروسکا حمله کرد، ولی تروسکا گلوشو زیادی محکم گرفته بود. شبحواره به زانو در اومد، چهره بنفشش سیاه‌تر از همیشه شد و نفسش بند اومد و خفه شد. هارکات به سراغ شبحواره دیگه رفت و با تبرش گردنشو زد. آدم کوچولو سرعت شبحواره‌ها رو نداشت، ولی خیلی قوی بود. چشمای گرد و سبزش اون از حرکات سریع حریف آگاه می‌کرد. اون به همون خوبی که قبلا بارها جنگیده بود میتونست بجنگه. من شبحواره‌هایی که به ونچا حمله می‌کردن رو دور زدم. می‌خواستم دنبال استیو برم، ولی اون و گاننهارس به 3 تا شبحواره دیگه پیوسته بودن که قبل از اون در محوطه ورزشگاه پرسه می‌زدن. از 5 نفر به 1 نفر خوشم نمیومد. پس در عوض رفتم که دبی رو از شر تنابش خلاص کنم.
وقتی تنابایی دور بازوهای دبی رو می‌بریدم فریاد زد: یکم بعد از رسیدن من و هارکات به ورزشگاه اونا اینجا رو محاصره کردن. سعی کردم با تلفن خبرتون کنم ولی تلفن کار نمی‌کرد. کار آقای تاینی بود. اون جلوی سیگنال‌های مخابراتی رو می‌گرفت. دیدم که چشاش می‌درخشید و می‌خندید. مهم نیست، به هر حال ما اومدیم. باید میومدیم. آلیس بیرونه؟ حالا صدای تیراندازی گوشمو کر کرده بود. آره، انگار شبحیارا از کار اولشون دارن کیف میکنن. ونچا سکندری خورده به طرف ما اومد. از زخماش خون جاری بود. شبحواره‌ها دست از سرش برداشته بودن و عقب نشینی کرده بودن. اونا حالا به شبحزنا پیوسته بودن و با اهالی سیرک می‌جنگیدن. لئونارد کجاست؟ با دقت به اطراف محوطه نگاه کردم ولی تقریبا غیر ممکن بود که وسط اون همه افراد در هم فشرده کسی رو پیدا کنم. نمیدونم، یه دقیقه پیش جلوی چشم بود، بعد همین دور و برا باشه. اگه گانه با پرواز نامری ببرتش بدبخت میشیم. خون از روی چشاش پاک کرد و دوباره با نگاهش دنبال استیو و گانن گشت. دبی ازش پرسید: خیلی زخمی شدی؟ چند تا خراشه فقط. اونجاست پشت اون مرد چاقه. همونطور که دیوونه وار نعره می‌کشید جلو دوید. من چشامو باریک کردم و یه لحظه استیو دیدم. نزدیک رامو دو شکم تنومند بود و با احتیاط از پشت سرش دور میشد. رامو به معنی واقعی کلمه روی حریفاش سقوط میکرد و اونا رو چنان زیر سنگینی بدنش له میکرد که میمردن. دبی به سرعت ازم دور شد. اسلحه های چند تا شبحواره مرده رو برداشت و با چند تا چاقو و 2 تا شمشیر برگشت. یکی از شمشیرها رو به من داد و اون یکی رو خودش برداشت. اون شمشیر واسه دبی خیلی بزرگ بود ولی اونو محکم مقابل صورتش گرفت و گفت: تو برو استیو بگیر، من به بقیه کمک میکنم. مراقب. ولی اینقدر دور شده بود که دیگه صدامو نشنید. حرفمو با صدای آروم تموم کردم. باش. سرمو تکون دادم. لبخند کمرنگی روی لبام نشست و بعد دنبال استیو رفتم. اطرافم مبارزه اوج می‌گرفت. اهالی سیرک در جنگی خونین با شبحزنا و شبحواره‌ها درگیر شده بودن و ناشیانه می‌جنگیدن ولی کارشون موثر بود. خشم کور کم بود آموزش‌های نظامیشون رو جبران می‌کرد. توانایی‌های عجیب و غریب و استثنایی اونا هم کمکی بود. تروسکا با ریش بلندش باعث آشوب و آشفتگی می‌شد. رامو دشمنی بود که هیچکی نمی‌تونست اون از جاش تکون بده. گرتای دندونسگی انگشتا و دماغا و نوک شمشیرا رو گاز می‌گرفت و قطع می‌کرد. هانس دستبا که پاهاشو دور گردنش مینداخت و روی دستاش از بین افراد دشمن میگذشت، قدش کوتاه‌تر از اون شده بود که کسی بتونه راحت بهش حمله کنه. اون به افراد دشمن پشت پا میزد و بین اونا فاصله مینداخت. ونچا سر جاش ایستاد که مبارزه کنه. به طرف دشمنایی که نزدیک‌تر بودن شوریکن پرتاب کرد که راهش باز بشه. جیکاس فلنک کنار ونچا رفت و همراه اون که شوریکن پرتاب میکرد با چاقوهاش دشمنو هدف گرفت. اون 2 نفر ترکیب کارآمد و مرگباری بودن. بی اختیار به فکرم رسید که اگه اونا به جای جنگیدن واسه جون ما نمایشی 2 نفر اجرا میکردن عجب نمایشی میشد. آقای تاینی از بین توده جسدهای طرفین درگیر جنگ راه باز میکرد و پیش میومد. از خوشحالی صورتش برق میزد. جسدا رو تحسین میکرد. کسایی که در حال مرگ بودن و با بی‌توجهی برانداز میکرد و واسه کسایی که درگیر مبارزه‌های خاص تن به تن بودن دست میزد. ایوانا به طرف پدرش رفت. علاقه‌ای به اون کشتار و خونریزی نداشت. پا برهنه بود و تنابای پایین پاش از خون خیس شده بود. گانن و استیو هنوز پشت رامو دو شکم حرکت میکردن و دور میشدن. از رامو مثل یه سپر استفاده میکردن. با وجود رامو دسترسی به اونا واسه بقیه سخت بود. ولی من مثل سگی شکاری استیو تعقیب کردم و بهشون نزدیک شدم. تقریبا در دهانه تونلی بودم که از طریقش وارد ورزشگاه شده بودیم که ناگهان گروه جدیدی به داخل ورزشگاه هجوم آورد. دل و رودم منقبض شد. فکر کردم افراد پلیس وارد شدن که به کمک همدستاشون بیاد. معنی این شکست قطعی ما بود. ولی بعد با شادی حیرت انگیزی فهمیدم که اونها آلیس و 12 یا بیشتر شبحیار اون هستن. دکلان و کنی کوچولو 2 نفری که وقتی داریوس بهم تیر زده بود منو توی خیابون پیدا کردن و نجات دادن هم بین اونا بودن. وقتی افراد آلیس که صورتشون از شدت هیجان و شوق مبارزه در هم کشیده و عصبی شده بود به شبحواره‌ها و شبحزنا حمله کردن فریاد زد: اون هنوز زنده است؟ آره، چطور وارد شدید؟ نقشمون این بود که اون برون ورزشگاه بمونه و توجه پلیس رو از داخل ورزشگاه منحرف کنه، نه اینکه با افرادش وارد بشه. ما طبق نقشه توی قسمت جلوی ورزشگاه حمله کردیم. افراد پلیس همه با همدیگه به اونجا هجوم آوردن. اونها هیچ نظمی نداشتن. بعد از چند دقیقه بیشتر افراد معرکه در رفتن. باید اون هرج و مرج رو میدیدی. ولی من با چند تا از افراد داوطلب یواشکی ورزشگاه رو دور زدیم. الان هیچ کی مراقب این ورودی نیست. ما شبحزنی با آلیس حمله کرد و مجبور شد خودش رو کنار بکشه و باش بجنگه. من خیلی سریع افراد رو شمردم. با شبحیارهایی که به جمع ما اضافه شده بودن، حالا تعداد ما از شبحواره‌ها و شبحزنا خیلی بیشتر بود. گرچه مبارزه خونینی بود و هیچ سازماندهی نداشت ولی وضع ما بهتر بود. اگه افراد پلیس فوری خودشون رو جمع جور نمی‌کردن و داخل ورزشگاه هجوم نمی‌آوردن مبارزه رو می‌بردیم. ولی اگه استیو فرار می‌کرد این پیروزی اصلا به درد نمی‌خورد. پس فکر پیروزی رو واسه بعدن گذاشتم و دوباره دنبال استیو رفتم. هنوز خیلی دور نشده بودم. آروی به صحنه درگیری پشت کرده بود و به طرف تونل می‌رفت ولی من تقریبا درست سر راهش بودم. وقتی منو دید ایستاد. مطمئن نبودم که باید چیکار کنم. بجنگم یا بذارم فرار کنه که بتونم دنبال استیو برم. داشتم به موضوع فکر می‌کردم که کورماکلیمز بین ما قرار گرفت. رو به آروی نره کشید: بیا جلو پشمالو.
با دست چپش باروی سیلی زد و با چاقویی که در دستش بهش سیخونک زد. بیا تا بگیرمت. نه من نمیخوام بجنگم. کورماک سیلی دیگه ای در صورت آروی خوابوند و فریاد زد نمیخوای بجنگی تو ابلیس گنده‌ای پشمالو؟ این بار آروی با چنگکاش به دست کورماک حمله کرد. دو تا از انگشتای کورماک رو قطع کرد ولی فوری انگشتای دیگه جای اونا در اومد. کورماک اونو دست انداخت و گفت باید بهتر از این حمله کنی بوگندو. پس همین کارو میکنم. خونسردی رو کنار گذاشت. جلو پرید، کورماک رو روی زمین انداخت و روی سینه‌اش زانو زد و قبل از اینکه بتونم کاری بکنم با چنگکاش به گردن کورماک حمله کرد. اون گردن کورماک رو به کلی قطع نکرد، تقریبا نصفش رو برید. بعدش خورناس کشید، بقیه گردن کورماک رو برید و سر کورماک مثل یک توپ کنار انداخت. آروی با بدنی لرزون بلند شد و گفت تو نباید تو کارم دخالت میکردی مرد. چیزی نمونده بود که بهش حمله کنم و انتقام کورماک رو بگیرم، ولی دیدم که آروی گریه میکنه. زوزه میکشید و میگفت نمیخواستم تو رو بکشم، من میخواستم به مردم کمک بکنم، میخواستم دنیا رو نجات بدم. من با چشایی که از حیرت گشاد شده بودن کم کم ساکت شد. نگاهی به پایین انداختم و منم از تعجب خشکم زد. در جایی که قبلا سر کورماک قرار داشت حالا 2 تا سر داشت رشد میکرد. گردن هر دوشون باریک بود. اونا یکم کوچیک‌تر از سر قبلی کورماک بودن ولی تفاوت دیگه‌ای باش نداشتن. وقتی رشد کله ها متوقف شد وقفه کوتاهی به وجود اومد. بعد پلکای کورماک بالبال زدن و چشاش باز شدن. خون داخل هر دو دهنش رو تف کرد. چشمای کورماک متمرکز شدن. با 2 تا از چشماش به آروی نگاه میکرد و با 2 چشم دیگه‌اش به من. بعدش سرا خم شدن و اون خودشو برانداز کرد. همزمان با هر دو دهنش گفت پس اگه سرمو قطع کنم اینطوری میشه، همیشه میخواستم بفهمم. آروی جیغ کشید و گفت این دیوونگیه، دنیا داره دیوونه میشه، دیوونه. گیج و پریشون برگشت و از مقابل کورماک و بعدش از مقابل من گذشت. مثل دیوونه ها تون تون با خودش حرف میزد و آب دهنش راه افتاده بود. بعدش با حالتی دست و پا شلفتی روی زمین افتاد. من خیلی راحت میتونستم بکشمش ولی تصمیم گرفتم این کارو نکنم. کنار ایستادم و گذاشتم که اون موجود مفلوک از اینجا در بره. آروی تلو تلو خورد و داخل تونل رفت و من با حالتی اندوهگین انقدر نگاهش کردم که از نظر دور شد. آروی از وقتی دستاش قطع شده بود عقل درست حسابی نداشت. حالا همون یه ذره هوش و حواسش هم به کلی از دست داده بود. نمیتونستم به خودم بقبولونم که این موجودی که مثل سایه رقت انگیزی از یه انسان بود و تنبیه کنم. و بالاخره استیو. اونا گانن در گروه کوچیکی از شبحواره‌ها و شبحزنا بودن. کارکنان و بازیگران استثنایی سیرک عجایب و شبحواره‌ها اونها رو به طرف وسط ورزشگاه میروندن. اطراف محوطه هنوز چند تا درگیری کوچیک جریان داشت، ولی آخرین و بزرگترین جمع بازمونده از اونها همین گروه بود. اگه این چند نفر از پا در می اومدن همشون محکوم به شکست بودن. ونچا بهشون نزدیک میشد که من بهش ملحق شدم. از جیکاس فلنگ اثری نبود. نمیدونستم که به دست دشمن از پا در اومده یا چاقوهاش تموم شده. الان وقتش نبود که راجبش پرسجو کنم. ونچا وقتی منو دید مکس کرد و گفت حاضری؟ حاضرم. من برام مهم نیست که کدوم یکی از ما اونو بکشیم، ولی بذار اول من برم جلو. اگه ساکت شد و از ترس قیافش در هم فرو رفت. نه! مسیر نگاهش رو دنبال کردم و دیدم که استیو سکندری خورده و روی زمین افتاده. ایورا بالای سر استیو ایستاده بود. تو هر دستش چاقوی بلند داشت و مصمم بود جون کسی رو بگیره که پسرش رو کشته بود. اگه اون حمله میکرد ارباب شبحواره‌ها به دست کسی کشته میشد که مقدر نبود. اگه پیشبینی آقای تانی حقیقت داشت، این حادثه میتونست واسه قبیله اشباح پیامدهای هولناکی داشته باشه. ما همچنان صحنه رو تماشا میکردیم، نمیتونستیم جلوی حادثه رو بگیریم که ایورا خیلی ناگهانی و غیر منتظره دست نگه داشت. سرش رو تکون داد، ساکت و مبهوت پلک زد، بعد از روی استیو رد شد و بدون اینکه آسیبی بهش بزنه روی زمین رهاش کرد. استیو با چشای قی کرده روی زمین نشست. مطمئن بود که چه اتفاقی افتاده. گانن هارت خم شد و بهش کمک کرد که از جاش بلند بشه. اون دوتا تنهایی وسط آشوب و شلوغی ایستاده بودن و اطرافیانشون هیچ توجهی به اونا نداشتن. به شونه ونچا زدم و گفتم اونجا رو. سمت راستمون آقای تاینی در فاصله دور ایستاده بود و گانن رو نگاه میکرد. ساعت قلبی شکلش رو در دست راست گرفته بود. نور سرخی از ساعت به بیرون میتابید. ایوانا هم کنارش ایستاده بود و نور سرخ ساعت پدرش صورتش رو روشن کرده بود. نمیدونم که استیو و گانن آقای تانی رو دیدن یا فهمیدن که ازشون محافظت میکنه یا نه، ولی اینقدر گوش به زنگ بودن که فوری از این فرصت استفاده کردن و به طرف تونل خروجی دویدن. آقای تانی اونا رو نگاه میکرد که از خطر میگریختن. بعد به من و ونچا نگاه کرد و لبخند زد. نور ساعتش محو شد و لباش به نرمی حرکت کردن. گرچه ازش دور بودیم ولی صداشو چنان واضح شنیدیم که انگار کنارمون ایستاده بود. حالا وقتشه پسرا. فریاد زدم. حرکت! میخواستم همراه ما بیاد که همونطور که همیشه در همه مراحل تعقیب و گریز و جستجو کنارم بود در آخر کارم حضور داشته باشه، ولی صدامو نشنید. هیچکی نشنید. هارکات، آلیس، ایورا و دبی رو توی ورزشگاه دیدم. همه دوستانم درگیر مبارزه با شبحواره‌ها و شبحزنا بودن.
هیچ کدوم نمیدونستن که استیو و گانن هاریس چیکار میکنن. اونا جزء این ماجرا نبودن. حالا قضیه فقط به من و ونچا مربوط میشد. تا پای مرگ عالی جناب. تا پای مرگ. به چهره دوستانم نگاه کردم که اگه اون آخرین دیدارمون بود باشون خدافزی کرده باشم. با ایوراون فلسدار، هارکات مولز پوست خاکستری، آلیس برجیس آهنین و دبی هملاک محبوبم که زیباتر از همیشه به نظر می اومد و مثل یکی از جنگجوهای قدیمی آمازون دشمنانش رو تیکه تیکه میکرد. شاید همینطوری بهتر بود که نمیتونستم درست حسابی با همه خدافزی کنم. خیلی حرف بود که بعد گفته میشد و نمیدونستم که از کجا باید شروع کنم. بعد من و ونچا با دوی آهسته دنبال استیو و گانن هارس رفتیم. تو ندویدیم، چون این بار مطمئن بودیم که اونا پرواز نامری نمی‌کنن، نه تا وقتی که پیشبینی آقای تانی حقیقت پیدا کنه و من یا استیو کشته بشیم. آقای تانی و ایوانا مثل روح پشت سر ما می اومدن. فقط اونا باید شاهد نبرد نهایی، مرگ استیو یا یکی از شکارچی‌ها و تولد ارباب سایه‌ها، ویرانگر زمان حال و هیولای تامل اختیار آینده می بودن.